الحمدلله این تانگا از قوه دوستم در ساحه چمتال توسط مجاهدین امارت اسلامی غنیمت شده است. ماشاءالله الحمدلله از قوه دوستم این موترهای سمرغ غنیمت شده است. ماشاءالله الله اکبر الحمدلله الحمدلله این سلاح‌ها همه غنیمت شده است از قوه دوستم. الحمدلله بدری صاحب این موترهای آیلکس از کدام ساحه غنیمت شده است؟ از منطقه چمتال. از منطقه چمتال و بارگاه همین ساحه غنیمت شد. خب ماشاءالله این موترها از کی بود؟ از دوستم بودی موترها. خب این موترها کدام طرف میرفت؟ این میرفت از سونی مزار، از جوزجان میامد دیگه سونی مزار میرفت. رای سرک پیر سر قطع بود دیگه از داشت آمد. خب نفرای از چی شد؟ نفرای جاترش کشته شده، جاترش تیاره بالا کرد و دیگه شمون مردهش بعدش مانده دیگه امید خلاص نفرش. ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. السلام علیکم.